حسین آمد. مجاهران حرم قاتل حسین آمد به نام شمر جفاکار، به نام شمر جفاکار با سنین آمد زینب. منم که خون جوانان به کربلا خوردم، منم که رأس جوانان کردم به سر جدم. یا رسول الله صدای شمره آیان میگیشم به رفعت فامنه رو عقل میشم مرا گیرم بزن اندر بل خود مرا جان بزی یه مجل خود امی جان مترسه سخن کشدی یار بی معین بود است طفل صغیری از حسین علیه مین. حکیم من شان سکینه در کجاست؟ وزیدم به بارد اسم راست را بخواست. عرصی خواهی بگوشه خدا عرصکی چه خواهی تازه سکینه پاهای پرونده خورده داشت، گوشواره در گوش داشت، اما سکینه نبود میان این اسیران، سکینه نبود میان این غریبان. به کجا رفته شتابی به دور مرد سرای که کشته شد شاه کربلا، که کشته شد شاه کربلا سوار پیاده در این عرص تنگ زیر کشم خارا در این آتش بیدار